در دهه نکنوت جماعت رودکی در کنار شهر پنجکند در شمال تاجیکستان روز 15 اپریل سال 2023 دو کودک 12 و 9 ساله از یک خانواده بر اثر استعمال خورش یا سلات کنسرو شده به هلاکت رسیده. مادر آنها با یک فرزند دیگر دختر 13 سالش در حالت وزن در بیمارستان شهر پنجکند بستری کرده شدند. این مصیبت سخت در روز زادروز یکی از طفلان این خانواده رخ داده است. در این باره در شبکه‌های اجتماعی زادگان نکنوت و جماعت رودکی پنجکند از جمله سینا ابوالی خبر دادند. در مرکز مطبوعات وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی تاجیکستان روز 20 اپریل سال 2023 به خبرگزاری از پلیس خبر مرگ دو طفل در نکنوت پنجکند را تصدیق کرده گفتند حادثه 15 اپریل رخ داده است و 4 روز و یک عائله بعد خوردن کنسرو و پمیدور که با سرکه آماده شده بود در روز زادروز یکی از کودکان زهرآلود شدند. سبب زهرآلودشوی خانواده بیماری بوتولیسم است. یکی از کودکان در راه به سوی بیمارخانه و دومی در بیمارخانه به هلاکت رسیدند. شریف و رایله مادر کودکان همراه طفل دیگرش در شعبه احیای بیمارخانه شهر پنجکند در حالت وزنی قرار دارند. گفتند در مرکز مطبوعات وزارت تندرستی این یگانه حادثه مرگ شهروندان از استعمال خورش‌های در شرایط خانه تیار شده نیست. 11 نوامبر سال 2022 در نوحه جبور رسولوف از استعمال چنین کنسرو خودساخت 8 عضو یک خانواده کریموفا زهرآلود شده 2 نفر آنها در بیمارستان فوت دیدند. ماه آگوست سال 2019 از استعمال کنسرو در دهه پیشتمزار در کنار شهر کولوب یک زن با 3 فرزندش زهرآلود شدند و متاسفانه یک پسر و یک دختر او که 16 و 19 سال داشتند جان باختند. سال 2017 در نوحه خراسان 6 عضو یک عائله از استعمال کنسرو دستساخت زهرآلود شده بودند.